سلف چیه و چه کاربردی داره؟ امروز میخوایم سلف ها رو مورد بررسی قرار بدیم. سلف در جریان AC و DC چه در حالت سری و موازی رفتار متفاوتی داره. همه این بخش ها رو با انیمیشن ساده سازی خواهیم کرد. پس بدون اتلاف وقت بریم سراغ اصل موضوع. سلف یا همون سیم پیچ یکی از المان های اصلی در الکترونیکه که با حرف L در مدار نمایش داده میشه. نمادش هم معمولاً به این شکله. واحد اندازه‌گیری سلف ها هانری هست و با نماد H نشون داده میشه. در مدارهای معمولی بیشتر از مقیاس های کوچکتر استفاده میکنیم، مثل میکرو هانری، نانو هانری و میلی هانری. سلف ها معمولاً از یک سیم مسی نازک تشکیل شدن که دور یک هسته پیچیده میشه. این هسته میتونه از جنس فریت باشه یا از آهن. برخی سلف ها هم بدون هسته ساخته میشن که هسته هوا بهشون میگن و بیشتر در فرکانس های بالا کاربرد دارن. کاربرد سلف در مدار AC. کاربرد سلف ها در مدار AC به دو بخش تقسیم میشن. وقتی سلف رو ما به صورت سری در مدارهای جریان AC قرار میدیم، مثل یک فیلتر عمل میکنه و جلوی نویزهای فرکانس بالا رو میگیره. این ویژگی سلف در بعضی از ورودی‌ها کاربرد داره تا سیگنال تمیزتری وارد مدارمون بشه. در جریان AC وقتی سلف رو به صورت موازی میبندیم، اطراف خودش یک میدان مغناطیسی ایجاد میکنه و اگر یک سیم پیچ دیگه بهش نزدیک باشه، دقیقاً عین یک ترانسفورماتور عمل میکنه و انرژی رو بدون تماس الکتریکی مستقیم منتقل میکنه. در خصوص این مورد قبلا یک انیمیشن ساختم که ترانسفورماتورها چطوری کار میکنن. لینکش رو پایین توی دیسکریپشن قرار میدم یا در انتهای ویدیو میتونید ببینیدش. حالا ولتاژ در سیم پیچ دوم چند عامل بستگی داره، مثل تعداد دور سیم پیچمون، ضخامت سیم و جنس اون هسته. اگر تعداد سیم پیچ دوم بیشتر باشه، ولتاژ افزایش پیدا میکنه که ترانس افزاینده نام داره. اگر کمتر باشه، ولتاژ کاهش پیدا میکنه که به اون ترانس کاهنده میگیم. اما کاربرد سلف در مدارهای DC به چه شکله؟ وقتی سلف رو در جریان مستقیم یا DC به صورت سری میبندیم، جلوی تغییر ناگهانی جریان رو میگیره. وقتی مدار بخواد یک بار یک جریان زیادی بکشه، سلف با میدان مغناطیسی خودش مقاومت میکنه و اجازه نمیده که جریان ناگهان زیاد بشه. به همین دلیل جریان پس از سلف آرومتر و یک نواختر عبور میکنه. به زبان ساده تر، سلف مثل یک ترمز نرم عمل میکنه و جریان رو کنترل شده وارد مدار میکنه. حالا سلف به صورت موازی در مدار یا جریانهای DC. وقتی سلف موازی بسته میشه، یک خاصیت آهنربایی پیدا میکنه، مثل رله ها. وقتی ما به یک رله ولتاژ تعیین شده ای رو وارد میکنیم، بخش سیم پیچش خاصیت آهنربایی پیدا میکنه و باعث قطع و وصل شدن اون رله میشه. برای مثال وقتی سلف رو به باتری وصل میکنیم، جریان عبوری از سیم یک میدان مغناطیسی ایجاد میکنه. اگر جریان تغییر کنه، طبق قانون فارادی و قانون لنز، یک ولتاژ مخالف تغییر جریان القا میشه. یه مثال ساده، وقتی سلف رو به یه لامپ وصل میکنیم، در لحظه اول لامپ کمی دیرتر روشن میشه، به این دلیل که سلف با تغییر جریان مخالفت میکنه. اما وقتی جریان قطع میشه، انرژی ذخیره شده در میدان مغناطیسی آزاد میشه و لامپ برای لحظه ای روشن میمونه. کاربردهای مهم سلف هم در فیلترها برای حذف نویز، در ترانسفورماتورها برای انتقال انرژی، در رله ها و موتورهای DC برای تولید میدان مغناطیسی، در منابع تغذیه سویچینگ هم برای کنترل جریان و ذخیره انرژی بین پالس ها. اگه این ویدیو برات مفید بود، لطفاً لایکش کن، کامنت بذار و حتماً کانال ما رو داشته باش که کلی انیمیشن های علمی در راه داریم. تا دیداری بعد، بدرود.